قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با عرض سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز و آرزوی سلامتی و تندرستی برای همه شما عزیزان. برنامه فقه و زندگی امشب هم مهمان خانه شما عزیزان هستم و مقدمه صحبت امروزم رو با نگاهی به خیزش مردم و ملت ایران هست که در مقابل ظلم و ستم و دیکتاتوری که 40 و اندی سال هست که بر گرده ملت ایران قرار گرفته است و مردم رو در بدترین شرایط معیشتی، در بدترین شرایط اعتقادی و اقتصادی و همه نوع سیاسی و انواع و اقسام دیگری قرار داده است. امروز از نزدیک شدیم به 2 هفته تقریبا که بعد از کشته شدن مهسا امینی مردم تا تحمل این همه ستم رو این همه سال کرده بودن، دیگه طاقت مردم از این که بتونن بیشتر از این تحمل کنن رو نداشته و ندارند. باید به این ملت آفرین گفت که در مقابل ستم ایستاده اند، در مقابل ظلم ایستاده اند و تغییر همیشه مطلوب هست. حرکتی که امروز وجود داره در کوچه و خیابان ها وجود داره حرکتی است در جهت درست خودش و در جهت تغییری که وجود دارد. اگر همچنین ادامه بدن با هوشیاری که وجود داره در میان مردم ادامه بدن و بهانه رو دست دیکتاتور ندهند تا مسیر این حرکت رو که به سوی تغییر بنیادین هست عوض کنن، پیروز خواهند شد. ملت پیروز خواهد شد و باید به این ملت آفرین گفت و برای مبارکی این حرکتشون دعا کرد. و اما امروز این حرکت بر علیه دیکتاتور هست، بر علیه دیکتاتوری هست، بر علیه ارهاب و تروریستی هست. این حرکت حرکتی است که بر علیه ستم‌هایی که میشه، بر علیه تجاوزایی که به جانشون، به مالشون، به اعتقاداتشون، به باورهاشون، به انحصارگری این مجموعه اندک که انحصارا همه زمینه های مختلف رو برای خودشون قرق کردند، از اقتصاد گرفته، از سیاست گرفته، از اجتماع گرفته، از هر چیزی که شما فکر میکنید نشانه حیویت و زنده بودن یک جامعه است، همه رو در اختیار خود قرار کردند و ملت در سختی و مشقت قرار دارد.
همه خیراتی که وجود دارد در این کشور همه رو در اختیار عده‌ای قرار دادن که خود رو ولی نعمت مردم میدونن، خودشون رو رئیس و آقای مردم میدونن، خودشون رو به هر حال هرچی اونا بگن اون رو درست میدونن. به اعتقادات مردم توهین میشه. مخصوصا به اهل سنت 43 سال است، البته نه 43 سال تنها، بلکه آخوندها از 1200 سال به بعد است که دارن مرتب به معتقدات اهل سنت توهین میکنن. اهل سنت رو بدترین القاب میدهند. لقبی وجود نداره از بدی که به خود اهل سنت و یا اینکه به معتقدات و باورهای اهل سنت یا به خود قرآن کریم، سنت نبوی، صحابه پیامبر، همسران پیامبر و بقیه مسائل دیگری که وجود دارد، تا جایی که از کدوم آخوندشون میگیری که وقتی به منبر میره خودشون رو چنان یعنی نسل برتر میدونن که با گفتن فقط این که ما ولای علی رو داریم، به دروغ البته، و بقیه رو میفرستن به جهنم. اهل سنت رو به اسم حرامزاده نام بردن، به اسم نجس نام بردن، به اسمهای مختلفی که لقبهای مختلفی که دادند. اینها رو میگم که هوشداری باشه برای اونایی که امروز در لباس سکولاریسم هستند و دارن همه ملت ایران از همه اقشار مختلف الان وجود دارن در میدان و بر علیه دیکتاتوری که وجود داره دارن مبارزه میکنند و از همه مردم مسلمان هستند یا اکثریت مردم مسلمان هستند که امروز دارن بر علیه این دیکتاتوری و بر علیه این نظام دارن تلاش میکنند برای اینکه تغییری رو ایجاد بکنند و از همه طیف‌های جامعه در اون مشارکت دارند، در اون حضور دارند. مواظب باشید که شمایی که در میدان هستید و خودتون رو معتقد به هر چی هستید، حالا مسلمان نیستید نباشید، آزاد خودتون هستید و هر اعتقاد و باوری دارید، ولی برحذر باشید از اینکه این نظام بین مردم و بین این حرکت و بین این مبارزه شکاف ایجاد کنه و کسی نره بر تریبون به دست بگیره و بر علیه اسلام بگه چون این نظام ادعای اسلام کرده. همه ما و شما میدونیم که کارهایی که این نظام میکنه هیچ ارتباطی به اسلام نداره. شاید الفاظ و القاب و بعضی از شعائر رو به کار ببره در جهت اهداف خودش، ولی اسلام از این کارشون بریه. در اسلام حجاب اجباری وجود نداره. حجاب یک فریضه هست، یک واجبه مثل بقیه واجبات دیگه‌ای که وجود داره و هیچ مجازاتی در اسلام براش تعیین نشده. اینها فقط برای اثبات قدرت خودشون دارن این کارا رو میکنن. هیچ ارتباطی بین اینها و بین اسلام وجود نداره. لذا برحذر باشید. اگر شما حتی کینه اسلام رو دارید، در دل خودتون باشه. اسلام یک دینه. اسلام یک ایدئولوژی نیست تنها، یک فکر نیست تنها، یک برنامه نیست تنها، بلکه یک دین آسمانیه و پیروان این دین 1,700,000,000 میلیون مسلمان هستند. اگر این نظام دیکتاتوره، تو هم اگه قرار باشه که به دین این ملت توهین کنی، قرار باشه به دین مردم اهانت کنی و همه بدرفتاری های اینا رو نسبت بدی به اسلام و بر علیه دین اسلام بگی، چه تفاوتی بین تویی که دوباره داری همون ارهاب و تروریست فکری رو اعمال میکنی با اون نظامی که داره 43 سال مستقیما در همه تریبونهاش بر علیه اهل سنت و بر علیه اسلامی که اکثریت هستن داره اهانت میکنه و فحاشی میکنه. ارهاب تنها این نیست که اسلحه دست بگیری دیگری رو بکشی. هم ارهاب فکری وجود داره، هم ارهاب عملی وجود داره، هم ارهاب سیاسی وجود داره، هم ارهاب اجتماعی وجود داره. اگه معتقد باشی که فقط خودت باید حاکمیت و سیاست رو به دست بگیری مثل همین نظام، تو هم دیکتاتوری. اگر معتقدی که باید به مسلمانان توهین کنی یا به قرآن توهین کنی یا به اسلام توهین کنی، تو هم همونی. تفاوتی با اون نداری. یعنی یک دیکتاتور بره دیکتاتور دیگه بیاد. پس برحذر باشیم از این که این حرکت
درست رو که شروع شده و با شهادت مهسا امینی شروع شده رو منحرف نکنند و شما را در مسیری نیندازند که شکافی رو بین طبقات جامعه ایجاد بکنند. این را گفتم که چون برخی ها رو دیدم در کلیپ ها دیدم که از روی شاید فشاری که اینها میارن یا عملکرد این نظام باعث شده که بعضیا توهین کنن. من میدونم عملکرد اینها بسیار بسیار بدتر از اون است که مردم تصور کردند و میدانند و بیشتر از اونش پنهان بعداً برای مردم آشکار خواهد شد که اینها چه کردند و چه به سر این ملت در آوردند. همین که دین مردم رو گرفتن بزرگترین جریمه است که در حق این ملت کردند و اونها را نگذاشتند که با آزادی خودشون، با تدبر، با تعقل دین اسلام رو بشناسند و به اون عمل کنند. و مرحوم شیخ محمد غزالی گفته بسیار زیبایی داره، من چندین بار در برنامه‌های مختلف این رو گفتم و میگوید که بزرگترین ظلم رو کسایی به دین میکنند که خودشون رو در لباس دین و در شعار دین قرار دادن و به بدترین شیوه این دین رو به مردم میرسونن و یا به اون به بدترین شیوه عمل میکنند. در جای دیگه میگه ما 3 بار به اسلام ظلم کردیم، 1 بار اسلام رو درست نفهمیدیم، 1 بار درست به اون عمل نکردیم و 1 بارم مردم رو به درست به دین فرا نخوندیم. اینها همه ظلم و ستمه. پس مواظب باشیم که از این طرف بام نیفتیم، به قول عامیانه گفته میشه. میرم سراغ سوال شما عزیزان که از طریق واتساپ به من رسیده. تلفن هست، واتساپ هم هست، میتونید تماس بگیرید، در همه مواضعی که وجود داره صحبت بکنید و مخصوصا در مسائل فقهی اگه سوالی دارید از این برنامه بپرسید. بیننده عزیز سوال کرده، میگه عده‌ای میگویند که اینهایی که اسلامی هستند هدفشون رسیدن به حکومت هست و هدف دین ندارند. آیا این حرف درست است یا نیست؟ ببینید این منطق فرعون در حق، این منطق فرعونه که وقتی که کسی بخواد یه چیزی رو اصلاح کنه برچسب ها بهش میزنن. همه دیکتاتورها این حرف رو میزنن. وقتی که مصلحی قیام میکنه نه هدفش طامع دنیا هست، هدفش فلان هست، هدفش فلان. مهم شما نگاه کنید به حرفی که گفته میشه، به سخنان نگاه کنید، به اهداف نگاه کنید، به پروژه هایی که تقدیم میکنه نگاه کنید، نه به این که مخالفینشون بهشون برچسب بزنن فلان هستید و چی میخواید. و فرعون هم همین رو گفت. در واقع گفت وقتی که موسی و هارون رفتند و اون رو دعوت کردند برای اینکه بنی اسرائیل رو آزاد بذار، خواسته موسی و هارون این بود که بنی اسرائیل رو آزاد بذار و اونا رو به بردگی نگیر، بگذارشون بذار زندگیشون رو بکنن و با هر دینی رو که میخوان. بعد دیگه فرعون گفت که و فرعون و سحره فرعون قالوا اجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا ولكم الكبرياء في الارض. گفت که آیا اومدید شما برای این که شما 2 نفر اومدید برای این که ما را از اون چیزی که آبا و اجدادمون برش بود اون رو رها کنیم و شما میخوای خودتون کبریای در زمین داشته باشید، یعنی حکومت رو بگیرید، به دنبال سلطه و قدرت هستید. این برچسبی که زده میشه همه به دنبال این هستند. این مخالفین میگن، ولی هیچ وقت به این حرفا و شعارهایی که مخالفین میزنن و دیکتاتورها میگن گوش ندید. به عمل کرد، به پروژه هایی که دارن، به اهدافی که دارن دنبال میکنن و حرفی که دارن میزنن نگاه کنید. حرفشون منطقی بود، شعارشون درست بود، پروژه هاشون درست بود و اون وقته که به اونها نگاه کنید و بپذیرید. بیننده عزیزی سوال کرده، میگه آیا اسلام همه رو اجبار میکنه بر این که به زور ایمان بیارن؟
آیا چنین کاری در زمان پیامبر اتفاق افتاده است یا چنین چیزی نشده است؟ ببینید، خداوند انسان را نیافریده که همشون بر یک دین بمانند. خداوند در قرآن کریم می‌فرماید ولو شاء ربک لجعل الناس امة واحده. اگه خداوند میخواست همه مردم رو بر یک امت واحده قرار میداد، ولی خداوند این کارو نکرده. لیبلوکم، بلکه این رو قرار داده که مورد آزمایش باشن. هر کسی هر راهی رو انتخاب کرد. اجبار در دین وجود نداره. لا اکراه فی الدین. اجبار و اکراه در دین وجود نداره و تمام جنگ هایی که بین مسلمانان و بین مشرکین یا بین کفار وجود اومده است، همه اونها یا جنگ های دفاعی بوده یا جنگ های استباقی بوده. خب وقتی که میدونه دیگری برنامه داره برای اینکه بیاد و تو رو از بین ببره، تو پیش دستی میکنی و این امر طبیعیه که وجود داره. نه برای این بوده که باید اونها حتما ایمان بیارن، بله برای این بوده که مردم آزاد باشند که ایمان اسلام رو بشناسند و بعداً خواستن بپذیرن. اگه قرار بود همه رو بر دین اسلام مجبور کنه، چرا این همه هنوز در ایران آتش پرستا هنوز وجود دارن؟ چرا اون آتشکده ها رو همه رو نابود نکرد؟ و در همه جای دیگر ببینید، مجسمه بودا تا تقریبا چند سال پیش بود، حالا دقیقاً سالش یادم نیست، حدود فکر کنم 20 سال پیش تقریبا یا کمتر از اون، هنوز مجسمه های بودا در افغانستان بود. کسی هم کاری به کارش نداشت و اسلام هم از همون اوائل وارد افغانستان شد و در زمان خلافت حضرت عمر فتح شد. مردم افغانستان مسلمان بودن. مجسمه بودا هم سر جای خودش بود، کسی هم کارش به کارش نداشت. و بحث اینه که اجبار نبوده. اگه اجبار بود باید بودایی ها رو همه رو از بین می بردن، نبردن. باید مجوسی ها رو از بین می بردن، نبردن. مردم از نظام های قبلی به سطوح اومده بودن و مسلمان شدن. و این جای بحثش نیست که من همه رو بگم. خداوند در قرآن کریم می فرماید افانت تکره الناس حتی یکونوا مؤمنین. آیا تو مردم رو اکراه میکنی تا اینکه همه ایمان بیارن؟ اکراهی در کار نبوده، بلکه کل قرآن رو شما بخونید همش دعوت به اینه. مهم اینه که آیات و احادیث رو در جای خود درست فهمیده بشه و مردم درست اون رو بفهمند. میرم سراغ سوال بیننده عزیزی. از اتاق فرمان به من میگن که به دوستان تاجیکستانی بگویید وقتی که میخوان زنگ بزنن به این شماره که نوشته 2044 به جای 2 تا 0 علامت به اضافه رو بذارید. یه علامت به اضافه است، اون رو بذارید، 2 تا 0 ننویسید، به اضافه بعد تماس بگیرید. اینجوری تماستون برقرار خواهد شد. السلام علیکم و رحمت الله. منظورم همین حدیث است، همین حدیثی که من الان شما را روان کردم. همین حدیث را میگویند که خب حدیث رو نوشته برای ضیق وقت، صحبت‌های ایشون رو تا آخر دیگه لازم نیست پخش کنم که سوال ایشون در مورد این حدیث هست که می‌فرماید ان مغیرة بن شعبة رضی الله عنه ان رسول الله صلی الله علیه و سلم توضأ ومسح على الجوربين والنعلين. رواه احمد و ابن ماجه و ابن حبان و البیهقی و ابن خزیمه و ابن ابی شیبه. ببینید این روایت مسح بر نعلین و جورب، یعنی نه کفشاشو در آورده نه جوراب، بر روی اونها مسح کرده. این در
وقت سفر هست یا در وقتی که جوراب پوشیدید، ولی باید اون رو بر طهارت پوشیده باشید. یعنی شرطش این است که ابتداً وضو میگیری، بعد جورابت که پوشیدی تا زمانی که جوراب رو در نیاوردی برای وضوهای بعدی میتونی روی جورابتون مسح کنید. یک شبانه روز مثل مانند خف میتونید برش مسح کنید و در سفر هم 3 شبانه روز میتونید این کار رو بکنید. بله بفرمایید. بفرمایید. علیکم السلام و رحمت الله. بفرمایید، خواهش میکنم. استاد من یک سوال شهری داشتم. سوال من اینه که مثلا فردی چون مهریه حق زنه، شکی درش باید به اجازه بشه. بله. چون مثلا ضرورت تقاضا بکنه مهرم بدی با حکمش بدی. بله. حالا مثلا طرفی که مثلا من میشناسم پول نقد نداره ولی پول داره، پول نمیخواد به نام زنش بکنه، به زنش بده اصلا به جای مهریه‌اش. آیا خدا نخواسته اگه زن فوت بکنه دیگه اون به اصطلاح پول دوباره برمیگرده به بچهای اون زن که بچه پسر دختر داره یا برمیگرده به خانواده دختر؟ اینو به خاطر لطفاً توضیح بدید. خدا حفظتون کنه. زنده باشید. خدا نگهدارش. ببینید مهریه حق زن هست که بهش باید داده بشه و اگر در زمان یعنی فوت کرد قبل از اینکه مهریه‌اش رو بگیره، این مهریه به ورثه اون زن میرسه. اگه فرزند داشته باشه به فرزنداش و به شوهرش میرسه، به پدر و مادرش میرسه، یعنی ورثه اون زن اینا هستن. اگه شوهرش در قید حیات باشه، شوهرش هست، فرزنداش هستن، پدر و مادرش ارث میبرن. اما اگر فرزند نداشته باشه به شوهرش میرسه اگه در قید حیات باشه و به پدر و مادرش میرسه. اگر ایشون فرزند نداشته باشه، شوهرم نداشته باشه، ارثش میرسه به حالا اگه پدر و مادرم نبودن میرسه به خواهر و برادر. به این ترتیب مهم اینه که ورثه‌ای که در قید حیات هستن کیا هستن و از ایشون کی ارث میبره. یعنی اگه خودش فوت کرد این مهریه از بین نمیره. مهریه حق زن هست. چون حق زن هست طلاق مثل یک قرضی برگردن شوهرش بوده اگه نداده و اگر هم داده خب مال خودشه، این مالش رو بعد از فوتش میرسه به ورثش. اگر شوهر هنوز بهش نداده، قرض برگردنش نداشته بده، همینطوری که شون فرمودن نداشته بده و زن فوت میکنه، این برگردن شوهر هست، یک قرضیه، باید این رو به ورثش بده. سهم شوهر خودش اگه فرزند داشته باشه این زن 1/8، اگه نداشته باشه به 1/4 ببخشید، اگه نداشته باشه 1/2، بقیه‌اش هم میرسه به ورثه های دیگه. سوال بیننده عزیز دیگری خیلی جالب. این بیننده عزیز سوال کرده، میگه چرا جواب نمیدی؟ خب به نوبتتون بشه حتما جواب میدم، یعنی به ترتیب جواب دادن. نوبتتون بشه چشم جواب میدم خدمت شما، هر وقت که نوبتتون شد جواب میدم. میگه طریقت پیر و مرید این چیزها در اسلام هست؟ نظرتون درباره مدرسه دیوبند چیست؟ آیا آنها پیرو مکتب ماتوریدی هستند؟ عقیده خوارج درباره اسماء و صفات الله چگونه است؟ عقیده ماتوریدی. ببینید اینا شما میخواید یک کتاب در مورد اینها بنویسید. ببینید اینها اولا مسئله طریقت و اینا. ببینید اسلام قرآن هست و سنت. این تقسیم بندی ها، کلمه طریقت در قرآن نیومده، در سنت هم نیومده که بیاید شما پیرو طریقت باشید، یه چیزی رو جدا کنه، اینو اسمشو بذاره طریقت، اون اسمشو بذاره فلان. ولی شریعت اومده، کل اسلام شریعت. میفرماید ولی لكل نبی جعلنا منهم شرعة و منهاجا. خداوند برای همه پیامبر شریعت و منهاجی قرار داده است. منهاج نبوت هست، راه و روش پیامبر اکرم علیه السلام. در شریعت امور اخلاقی هست، امور معنوی هست، امور عبادی هست. دیگه لازم نداره شما یه اسمی روش بذاری امور. اگه تو پرداختی به تزکیه نفست این امور طریقت است. نه خیر، کسی که تابع شریعت باید حتما بپردازه به امور تزکیه نفسش. و ما این سخنانی که میگم پیر و مرید
ببینید پیر و مرید در قرآن و سنت از این بابها، از این حرفها هیچ کدوم نیومده، بلکه در اسلام معلم هست کسی که معلم خیر باشه و مردم رو آموزش بده. اونی که شما بهش میگید پیر باید معلم باشه. معلم هم باید علم داشته باشه، دانش داشته باشه. دانش هم باید بره دانش رو کسب کنه. چیزی به اسم این که مثلا کسی بعد از پیامبران بر کسی وحی نازل نمیشه که علم رو برش نازل کنن. باید بره علم رو کسب کنه، باید این علم رو یاد بگیره و اون رو به مردم منتقل بده. اگه کسی در امر شریعت حرف میزنه، در امر خدا و ارتباط با خداوند حرف میزنه، در امر آخرت حرف میزنه، در امر امور غیب حرف میزنه، در امور قیامت مردم حرف میزنه، همه اینها فقط از طریق قرآن و سنت انسان میتونه به اون اطلاع پیدا بکنه. زیرا این اموری است که مرتبط به دیانته. هر چیزی که مرتبط به دیانت مردم هست باید از قرآن و سنت بگیری. شما نمیتونی یه چیزی دیگر رو بگی که بر من وحی اومده مثلا بگه، یا من از جای دیگه ای میدونم اینجوریه. نه، نمیدونی. شما یا باید از قرآن یاد بگیری یا باید از سنت یاد بگیری که شامل سیرت پیامبر علیه السلام می شود، یا از صحابه یاد بگیری، اونم چیزهایی رو که موافق با قرآن و سنت، نه اجتهاد شخصی اونها. اجتهاد شخصی اونها میتونه قابل قبول باشه، میتونه قابل رد باشه. یعنی اگر یکی از صحابه اجتهاد کرد، بقیه صحابه مخالفش بودن، به هر حال در حد یک اجتهاد میمونه. پذیرفتن اون نیاز به دلیل قوی تری داره که در مقابل جمع دیگری از صحابه این رو قرار بده. ولی در عموم این اسمها، این طریقت، اون شریعت، جدا کردن دین از هم بدو یا وارد کردن بعضی از بدعت‌ها به اسم طریقت، اینها هیچ کدومش مادامی که دلیل از قرآن و از سنت اون روش از عبادت رو تأیید نکند، بدعت به حساب میاد. بقیه گروه های دیگه، ماتوریدی و اشعری و همه اینها ببینید همه مسلمانن، حتی خوارج مسلمانن، ولی خب بدعت داره خوارج، بدعتاش هم مشخصه و اینا همه مسلمانن اما بدعت هایی دارن. مدرسه دیوبندی هم یکی از مدارسیه که خدماتی کرده ولی خب بدعت هایی هم دارن. بیننده عزیزی گفتن اگه امکان داشته باشد وقت برنامه فقه و زندگی رو تغییر دهید بهتر است. ساعت 18 امارات در تاجیکستان می شود ساعت 19 نماز و خفتن است. ما ساعت 18 برنامه نداریم، شاید تکرار این رو میگن، و ساعت 21:30 امارات می شود 22:30 تاجیکستان. خیلی ناوقت می باشد. این پیشنهاد برادر محمد هست از تاجیکستان. این دیگه چیزیه که تقریبا مناسب ترین وقتی که برای برنامه‌های زنده قرار داده شده است این وقته. تنها تاجیکستان نیست، برای همه ایران و تاجیکستان و افغانستان و کشورهای اروپایی و بقیه. حالا اگه کسی مناسبش نبود این تایم میتونه تکرار برنامه رو در روز بعد یا روزهای بعد تکرار برنامه رو ببینه. بیننده از این گفتن سلام استاد، من حدیثایی جمع کردم در مورد کسانی که در حدیث آمده بهشت براشون حرام است، که بهشت براشون حرام است. سوالم این بوده است که من بالای این حدیث ها می نویسم حرام شدن بهشت آیا اشکالی دارد؟ چون موضوع همین است. دچار شک شدم که اشکالی دارد یا بالای این احادیث موضوع رو حرام شدن بهشت ننویسم. ببینید هر چقدر عنوانی که میگذارید جذابتر، گویاتر باشه و مضمون حدیث هم اون عنوان رو تایید کنه جایزه. ولی سعی کنید به جای اینکه عنوانی که خودتون انتخاب میکنید در همین عنوانها
در کتاب‌های حدیث وجود داره، در کتاب‌های احادیث، در کتاب‌های دیگری که نوشته شده در این باب سرچ کنید یا بگردید یا خود کتاب‌ها رو بگردید، عنوانی رو انتخاب کنید که مناسب است. مثال عرض می‌کنم در خود صحیح بخاری عنوان‌هایی رو داره که این عنوان‌ها رو امام بخاری انتخاب کرده براش و این عنوان‌ها غالبا سعی کرده از احادیث استفاده کنه که جزو اسمش رو گذاشتن معلقات امام بخاری. در صحیح مسلم هم همچنین ابواب و مباحثی که در صحیح مسلم هم هست باز عنوانهایی رو داره. سعی کنید از اون عنوانها استفاده کنید و عنوان مناسبی رو انتخاب کنید. بله بفرمایید. بفرمایید. بله بفرمایید. خسته نباشین، خیلی ممنون از این وقتی که برای برنامه میذاریم برای جواب سوال. زنده باشی. بفرمایید. دو تا سوال دارم از خدمتتون. بفرمایید. یکی که می‌خواستم ببینم نماز عشا تا چه وقتی موقع خوندنش هست، تا کی میشه قضا میشه، تا کی قبل از که قضا شده قضا وقت قضا شدن کیه، تا چه روز؟ بله تماسشون قطع شد. سوالشون در مورد این هست که میگه نماز عشا تا چه وقت هست، یعنی وقتش تا کیه که بعد اون دیگه نماز قضا میشه. دو تا رأی وجود داره. رأی جمهور فقها این هست که تا اذان صبح وقت داره نماز عشا، ولی در نزد برخی از فقها از جمله در نزد امام مالک وقت رو به دو تایم تقسیم کرده، وقت نمازها رو، مخصوصا نماز عشا. یه وقتی رو اسمشو گذاشته وقت ادا، یک وقتی رو اسمشو گذاشته وقت ضرورت. وقت ادا یعنی وقتیه که درش تو وقتی اگه نماز تو خوندی ادا کردی. این در زمانی که شرایط شما عادی باشه، یعنی در شرایطی نباشی که نتونی بخونی، مثلا مسافر نباشی، مریض نباشی، خواب نیفتاده باشی، یعنی چیزی مانع نشه، فقط اثر مثلا فرض کن تنبلی یا اثر بگی حالا بعداً میخونم. اگه شرایط خاصی ویژه‌ای برای شما قرار نگرفتید درش و شرایط ویژه‌ای ندارید، تا نصف شب وقت ادا هست. اگه بخونی نماز تو ادا کردی. در نظر ایشون اگه بدون عذر از نصف شب بگذره، بدون اینکه هیچ عذری داشته باشی، از نصف شب بگذره دیگه اون وقت قضا هست، قضا شد. ولی تا اذان صبح وقت ضرورتی. برای کی هست این وقت ضرورت؟ برای کسایی که نمیتونن در وقت ادا بخونن، تا نصف شب عذری دارن نمیتونن بخونن. این عذر حتی اگر شما خواب هم افتاده باشی عذر حساب میشه برات. خواب افتادی، وقت از نصف شب گذشت و هنوز نماز عشا نخوندی، بیدار که شدی میخونی، هیچ مشکلی هم نداره، وقت ضرورته و برای شما قبوله. یا بیمار هستی، یا کار داری، یا جایی هستی، مسافری، مشغول یک کاری هستی، کارت ضروری و لازمه، در این صورت میتونی تا اذان صبح وقت داری، در وقت ضرورت بخونی، نماز هم درسته، قضام نمیشه. اما در نزد جمهور فقها این تقسیم بندی رو نکردن، بلکه گفتن به طور کلی تا اذان صبح وقت داری که نماز عشا رو بخونی، ولی افضلتر و بهتر است که قبل از نصف شب نمازات رو خونده باشی. بله بفرمایید. علیکم السلام. بفرمایید. بفرمایید. یکی می‌خواستم ببینم طبق شرع مقدس. بفرمایید، صداتون ضعیفه. رفت. اشکال نداره. من سوالتون نه تکرار کنید این سوال رو، چون صداتون قطع شد. طبق شرع اسلام زنان میتونن قضاوت کنن یا نه؟ این قاضی باشه. بله. یک سوال هم اگه اشکال نداره از خودتون درباره خودتون بپرسم، اشکال نداره؟ بفرمایید، اگه خواستم جواب میدم، اگر نخواستم جواب نمیدم. بله بفرمایید. بله. این خواستین جواب ندید، مسئله نیست. شما مذهبتون چی، از حنفی هستی یا سلفی؟ خیلی ممنون. زنده باشید. خدا حافظ. ببینید، اما سوال اولشون، آیا قضاوت برای زن جایزه؟ فقها، اکثریت فقها گفتند که قضاوت برای زنان جایز نیست. اکثریت فقها این رو گفتند، ولی برخی از فقهای دیگه گفتند در اموری که
مرتبط هست به تخصصشون، مرتبط هست به شرایطشون، این رو جایز دونستن بعضی از معاصرین البته، ولی اکثریت فقها این رو جایز نمیدونن. این از اموریه که نیاز به اجتهاد جماعی داره، نیاز داره که هیئت‌های فقهی که وجود داره در عالم اسلامی امروز، هیئت‌های فقهی زیادی وجود دارن، از جمله هیئت فقهی مجمع فقهی رابطه عالم اسلامی وجود داره و همچنین مجامع فقهی دیگه که تابع الازهر هست باز هم هست و در مجمع فقهی یا مجلس فقهی اروپا وجود داره. این مجامع فقهی نیاز هست که درباره مسائل اینطوری اجتهاد کنند و رأی رو بگن، وگرنه در فقها از گذشته فقها در این باره آراء و اقوال مختلفی رو دارن. و اما سؤال بیننده عزیز دیگری، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادر عزیز، کانالتون چسبیده است ویدیوتون در یوتیوب؟ من که متوجه نشدم. میگه کانالتون چسبیده، منظورش اینه که بسته است یا قصد دیگه‌ای دارن؟ متوجه نشدم چی میفرمایند. سلام آقای زهرابی، خسته نباشید. چند تا سوال داشتم، یعنی 2 تا سوال دارم از سوره جمعه و یه مطلب میخواستم بگم. سوره جمعه آیه 9 که میگه وقتی زمان نماز جمعه شد فاسعوا الی ذکر الله و ذروا البیع، از کجا میدونین که نماز ظهر منظورشه؟ برای اینکه مثلا خرید و فروش میتونه وقت نماز عصر هم باشه یا نماز مغرب. اینو لطفا توضیح بدید. بعد آیه 10 که آیه بعدی اون هست، اونم میگه که وقتی نماز تموم شد برین در زمین منتشر بشین و مشغول به دست آوردن رضای، یعنی دنبال کار زندگیتون برین و خدا رو فراوان ذکر کنین. و حالا اینو میخوام توضیح بدین که چرا آیه 9 ازش حکم فقهی نماز جمعه استخراج شده ولی از آیه 10 حکم فقهی استخراج نشده. و اولا روزهای جمعه ایران و بیشتر کشورهای اسلامی تعطیلن، اصلا فانتشر، یعنی وابتغوا من فضل الله به معنی کسب و کار دیگه وجود نداره. و اگه بخوایم مثل آیه 9 از آیه 10 حکم فقهی استخراج بشه، باید کار کردن روزهای جمعه یا مثلا کار کردن هم کلن واجب بشه در روز جمعه، در صورتی که اینطوری نیست، مگر اینکه مثلا ابتغاء فضل الله رو به کسب و کار نگیریم اینطوری. و خیلی وقتا هست مثلا مخصوصا تو ایران، حالا من نمیدونم کشور عربی رو، ولی تو ایران خیلی وقتا بعد از نماز که میشه خیلی ها تو همون مسجد میخوابن اصلا، یعنی مخصوصا مثلا حرما و اینجور چیزا محل خواب هم هست و این روزهای جمعه، روزهای تعطیل اینا خیلی بیشتره و این وابتغوا من فضل الله اونجا کلا چیز میشه، زیر سوال میره. اینا 2 تا سوالم بود از سوره جمعه. آیه و این نکته‌ای که میخوام بگم، یه نکته میخوام بگم برای اون خانمایی که خانمای اطلاعاتی ایران که چادر سرشون میکنن و دخترها رو میزنن میبرن تو ماشین، این آیه مثل الذین حملوا التوراة ثم لم یحملوها، آقای زهرابی این تورات اگه جاشو با قرآن عوض کنیم این آیه راجع به ماست یا راجع به بنی اسرائیل؟
این حجابی که خدا به من گفته داشته باش، آیا این حجاب عین همین تورات، عین همین چیزی نیست که من رو خودم انداختم و ازش هیچی نفهمیدم که قرآن یک آیه راجع به حجاب داره، 3 آیه، 4 آیه، 10 آیه راجع به حجاب داره، 6,000 آیه راجع به اخلاق داره، راجع به این داره که تو کار مردم تجسس نکنم، راجع به این داره که خلق عظیم داشته پیامبر، نگفته ریشت بلنده، نگفته لباست خوبه میری بهشت، گفته تقوا داشته باش برو بهشت. اینم میخوام بگم به این خانوما که اگر فکر میکنی خانم چادری گشت ارشاد که دست دختر مردم رو میکشی اونجوری باشون رفتار میکنی، من از اون آقایون دیگه اصلا امید بریدم. من با اون خانوما دارم حرف میزنم که از سر تا پاتون رو سیاه میپوشین، بعد فکر میکنیم با اون میخوایم بریم بهشت. بهشت رو شما بگین آقای زهرابی، بهشت رو به یه تیکه پارچه میدن یا بهشت رو به انسان بودن میدن؟ این همه آیات قرآن اومده راجع به اخلاق و انسانیت و تقوا، هیچ کدوم رو نفهمیدن. یه دونه آیه رو من فهمیدم راجع به حجاب، اونم میکنم توی حلقوم مردم، میخوام با اون برم بهشت. شما بگین که آیا این حجاب اینجوری، آیا این وسیله قرب الله یا وسیله خشم خداوند؟ خیلی ممنون، دستتون درد نکنه، روزتون خوش، خدا حافظ. اما سوال این بیننده عزیز که بسیار هم شیوا صحبت کردند و اما سوال اولشون در مورد آیه 9 سوره جمعه است. میگه از کجای این آیه میشه استنباط کرد که مقصود نماز جمعه هست، نماز عصر نیست مثلا نماز. خب ببینید ابتدای آیه همینطوری میفرماید یا ایها الذین آمنوا اذا نودی للصلاة من یوم الجمعه. ببینید در همه روزهای هفته، در همه روز ما 5 فرض از آن میگیم. ببینید اگه قرار بود که نماز عصر باشه، نماز مغرب باشه، نماز دیگه ای باشه و غیر از نماز جمعه، این معنیش اینه که یک نماز خاصیه، اسمش نماز جمعه هست و اسمش نماز، یعنی الی الصلاة من یوم الجمعه، نمازی که نماز جمعه هست، در روز جمعه هست و نماز اسمش نماز جمعه هست، اسمش این هست فاسعوا الی ذکر الله و ذروا البیع. اگه قرار بود سعی، یعنی اسعوا، یعنی بشتابید به سوی ذکر خدا و تجارت و کسب و کارتون رو تعطیل کنید، چه امتیازی باید باشه؟ مگه بقیه روزهای دیگه مردم نماز نمیخوندن؟ مگه روزهای دیگه نماز نبوده؟ چرا اختصاص داده شده به اینکه این نماز رو بیایید؟ چون این نماز مدتش طولانی تره، چون این نماز درش خطبه وجود داره، چون این نماز وقت زیاد رو میگیره. ببینید وقتی رو از مردم میگیره، در نتیجه نیاز هست به این که وقت نماز جمعه رو کار و کسبشون رو تعطیل کنن، حضور پیدا بکنن در نماز جمعه. وگرنه این نمازها همه روزهای دیگه هست، نمازهای معمولی 5 فرضه در همه روزهای دیگه هم وجود داره و اما چون وقتش کمتر هست، طرف میاد نمازشو میخونه و میره. ولی نماز جمعه به اضافه این که نماز میخونی، خطبه هم وجود داره. در خطبه جمعه توجیه مردم هست به بعضی از مسائل مختلفی که لازمه درش آگاهی پیدا بکنن و بدونن. لذا خداوند تأکید کرده در این آیه که شما برای نماز جمعه بیاد در روز جمعه و سنت پیامبرم علیه السلام مبین این هست. یعنی نماز جمعه چیزی نیست که بر کسی پوشیده شده باشه که کسی ندونه نماز کدوم نمازه. همه صحابه میدونستن نماز جمعه است، چون پیامبر نماز جمعه میخونده و نماز جمعه رو که میخونده آیه قرآن کریم هم نازل شده که کارتون رو تعطیل کنید بیاید نماز جمعه. این حکم رو در هر جایی باشه که حکم فقهی گرفته بشه، در آیه بعدی هم اگر در ارتباطی وجود داشته باشه حکم هم در اونجا هست. اما اینکه برید دنبال کسب و کارتون، مقصود اینه که مردم به خاطر نماز جمعه از کسب و کار تعطیل کردن کسب و کارشون. حالا اونایی که کسب و کار ندارن، اونایی که کارمندن مثلا،
و روز جمعه تعطیله. اینا کارمندن. این آیه مخاطبش اونایی هست که کسب و کارشون رو اول فرموده و ذروا البیع، کسب و کارتون رو رها کنید، تعطیل کنید. بعد در انتهای آیه میفرماید اگه نماز تموم شد فاذا قضیت الصلاة فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل الله، برید منتشر بشید و از فضل خداوند طلب کنید، اونایی که دیگه لازم نیست بعدش بشینید. این به اون معنیه که کسی تصور نکنه که کار کردن در روز جمعه جایز نیست. اینم حکم شرعی ازش میگیریم، میگه اباحه داره، دستور خداوند برگردید به کسب و کارتون. خب اونی که کسب و کار نداره مثلا جمعه رو تعطیل کرده برای بعضی از کارهای شخصی خودش، اگه کار خصوصی داره، اگه کار دولتی داره یا کارمند جای دیگه است اون کار تعطیله، باز هم در اباحه قرار داره. اباحه هم یک حکم شرعی هست، یک حکم فقهیه که از این آیه میشه گرفت و لذا از آیه دوم هم این حکم میگیم. گرچه بعضی از فقها این حکم استنباط کردن که واجبه که مردم روز جمعه دیگه بعد نماز نشینن، باید برن بیرون. بعضی از فقها به ظاهر این آیه نگاه کردن، ولی چون آیه قبل گفته که کار و کسبتون رو رها کنید، آیه بعد میگه نماز تموم شد دیگه آزادید، برگردید به کسب و کارتون رو از فضل خداوند طلب کنید. ابتغوا من فضل الله، در آیاتی که بحث فضل خداونده عمدتاً در قرآن کریم و در احادیث هم اومده مقصود رزق و روزی هست. برید به دنبال رزق و روزیتون. اینم در مورد آیه دوم که فرمود فاذا قضیت الصلاة فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون، که دیگه ذکر رو در هر حالی میتونید خداوند رو ذکر کنید فراوان. اما در مورد اینکه بله خیلی کشورها تعطیل، مردم میخوابن، نمیدونم این کارا، خب دیگه اینا ببینید امر نیست بر وجوب، بر فرض نیست این امر. اگه فرض بود مردم در مشقت میافتادن. دین اسلام اومده برای یسره، برای آسانیه. اگه این گونه بود که بگیم مثلا همونطوری که واجب هست، فرض هست که مردم وقتی اذان رو شنیدن برای روز جمعه کسب و کار رو باید تعطیل کنن، فرضه، باید تعطیل کنن بیان نمازشون بخونن. اگه بگیم بازم فرضه که بعد از نماز حتما باید برن کسب و کار، خب اونایی که کسب و کار ندارن، اونایی که کسب و کارشون میخوان تعطیل کنن، اونایی که میخوان استراحت کنن، در نتیجه این آیه بعدی دلیل بر مباح بودنه و مباح بودن یکی از احکام فقهیه. وقتی که ببینیم احکام فقهی چند تا هستن، یکی فرض دارید شما، سنت دارید، بعد این در مورد عبادات. در مورد بقیه اعمال دیگه حلال دارید، حرام دارید، مکروه دارید، مستحب دارید و مباح. مباح هم یکی از فقهای احکام شرعی که در فقه به اون پرداخته میشه و بحث میشه. سوال بعدیشون میگه آیا سوالشون در مورد حجاب بود و این خانمایی که دارن مردم رو شلاق میزنن. ببینید به غض نظر از این که این خانم ها چی پوشیدن، پوشش اصلا دلیل بر این نیست که کسی اگر پوشش فلان داشته باشه حتما آدم خوبیه، اگه پوشش فلان داشته باشه حتما میره بهشت، اگر ریش داشته باشه حتما میره بهشت، اگر نمیدونم عمامه سرش بود حتما. هیچ کدوم از اینها دلیل، اینا فقط ظاهره. ان الله لا ينظر الى صوركم واجسادكم ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم. خداوند نگاه نمیکنه به معنی یعنی اهمیت نداره در میزان قیامت، اهمیت نداره اینکه تو ظاهرت چیه، اهمیت نداره اینکه فکر کنی، مگه جایی که چیزی سنته باید انجام بدی، به خاطر اجر و ثوابش میبری، اونم به خاطر دلت هست. ينظر الى قلوبكم و اعمالكم، به دلتون نگاه میکنه و به اعمالتون. و لباس حجاب هم جزو اعماله. حجاب آیاتی از قرآن کریم دستور به حجاب داده، حجاب فرضه، ولی ما حجاب اجباری نداریم. مجازاتی هم برای ترک حجاب در قرآن کریم تعیین نشده، برای رباخواری تعیین شده، برای آزار و اذیت دیگران تعیین شده و وعید شدیدی برای این اومده که کسی دیگران رو شلاق بزنه، دیگران رو کتک بزنه، اذیت کنه، آزار بده. مخصوصا پیامبر اکرم علیه السلام فرمود یکی از نشانهای قیامت این هست که مردمانی خواهند اومد که شلاق به دست و دیگران رو اذیت میکنن و آزار میدن.
و مردم رو اذیت میکنن. امروز اینها همین کارو میکنن، هم دین مردم رو گرفتن، هم ظلم و ستمی که به مردم میکنن. اینکه خودشون پنهانی چی کار میکنن، شک نکنید که اغلب اینایی که دارن اینقدر بیرحمانه، بی‌مروت مردم رو آزار میدن، دختر مردم رو آزار میدن. دختران رو باید اکرام کرد، زنان رو باید احترام گذاشت. و در حدیثی از پیامبر اکرم علیه السلام هست، می‌فرماد خیرکم للنساء. غیر از اینکه در احادیث دیگه هم می‌فرماد خیرکم لاهله، میگه بهترین شما اونی که بهترین تعامل رو با زنان داره. در طول تاریخ اسلام زنان مورد اکرام و احترام بودن. کسی جرأت نمی‌کرده که به اونها اهانت کنه، دست درازی کنه. ولی امروز در بازار می‌بینید زن و مردش هم نداره، مرداش هم همین کارو میکنن، زنان هم همین کارو میکنن. اون زنای چادر به سری که دارن فوش میدن به مردم، تهمت میزنن، دیگران رو اذیت و آزار میکنن، دختران مردم رو هم بهشون فحاشی میکنن، هم آزارشون میدن. یا مردایی که دارن دست دختران و مردم رو گرفتن به زور و تا جایی که لباساشون از تنشون بیرون میاد، تا جایی که خیلی بی‌حرمتی دیگری که صورت میگیره. هیچ توجیهی در شرع نداره. اینها مجرم هستند و باید مجازات بشوند و هیچ عذری هم نداره. کسی نباید بگه من مأمورم و معذورم. چنین حرفی اصلا حرف باطلیه. نباید مأموریت رو بپذیری اگر هم بهت مأموریت دادن. وقتی که مأموریت باطله چطوری اون رو میپذیرید؟ حجاب فرضه، اما مجازاتی در دنیا براش تعیین نشده. ولی مجازات و خطاب شدید قرآن کریم به کسانی که به مردم ظلم میکنن، هم ظالم رو نکوهش کرده، در آیات بسیار زیادی و مجازات ظالم رو بسیار عذاب شدید قرار داده است. نه تنها اونی که ظالمه، بلکه اونی هم که ظالم رو کمک میکنه یا در مقابل ظلم سکوت میکنه. همه اینها وعید شدید دارن. متاسفانه ما به انتهای برنامه رسیدیم، ولی این حرف همچنان، این حدیث باقیه و در برنامه دیگر به اون خواهم پرداخت. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله و بارک علی محمد و علی آله و صحبه اجمعین. قل من حرم زینة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها فلولا در مورد مهسا امینی بابت تأسف و همدردی از اداره اطلاعات به من زنگ میزنن، محمد این پست چیه گذاشتی؟ زود پاکش کن. گفتم برای چی پاکش کنم؟ میدونی چه نوشتم؟ اظهار تأسف و همدردی کردم. آیا حق ندارم در مورد دختر بیگناه با حجابی که به دستهای پلید شما کشته میشه حتی ابراز تأسف و ناراحتی هم بکنم؟ حالا گرفتم، نزدینش، ادنا احتمالاتش ترس و وهب و رعب و وحشت و شک
از ترس شما ایشون به سکته مغزی و قلبی دچار کرده. مگه شما چه هیولاهایی هستین که مردم با دیدن شما سکته کنه، جانشو از دست بده؟ این اخلاق اسلامیتون، این معاشرتتون با مردمتون. مردم باید بترسن از شما، سکته کنن، سکته مغزی کنن، سکته قلبی کنن، دختر مردم رو بیجان تحویل خانوادهش بدید. چیکار کردین با این مردم؟ چیکار کردین با این ملت؟ از بس که صدای حق نشنیده اید و خایمالها و جیرخواره های دور و برتون بارک الله و تحسین به عمل کردهایتان گفتن، فکر میکردین این جامعه هوش ندارد، با مردمی بیفهم و بیشعور طرفین که هیچی نمیفهمد. نه، کور خونده اید. مردم از شما بهتر میفهمن، ولی برای آرامش جامعه سکوت را اختیار میکنن تا وقتی که به گلوشون نرسیده، و هر جا که به گلوشون برسه پر بشن مثل یک بادکنک میترکن. چی کردین با این مردم؟ محبت و عشق و دوست داشتن رو از میان مردم برداشتین، اقوام رو با هم دشمن کردین. یکی ترکه، یکی کرده، یکی لوره، یکی بلوچه، یکی فارسه. از بس که از آب گلالود ماهی گرفتین. کرد چیه؟ ترک چیه؟ فارس چیه؟ عرب چیه؟ لور چیه؟ وقتی هممون تو این سرزمین با هم زندگی میکنیم، وقتی هممون کنار هم نشسته ایم، پاشیدن تخم تفرقه و نفرت از طرف شما برای درازایی حکومتتونه.